یه کشورهایی رو ما می‌بینیم میگیم اینا پیشرفتن، توسعه یافتن. یه کشورهایی رو می‌بینیم میگیم اینا عقبن، توسعه نیافتن یا در حال توسعه‌ان. یه کشورهایی هم ولی هستن که خیلی عقب بودن، بعد خودشون رو رسوندن. ظرف مدت کمی توسعه خیلی زیادی پیدا کردن و پیشرفت کردن و رسیدن به بقیه و اصلا قدرتی شدن در تراز قدرت‌های بزرگ دنیا. اینا خیلی داستان‌های جذابی دارن. یکی از معروفترین اینها ژاپن یه بخش خیلی مهمی توی تاریخش داره که از حدود 150 سال پیش شروع میشه و ژاپن وارد یه دوره 50 ساله‌ای میشه به نام دوره اصلاحات میجی. تقریبا در 50 سال ژاپن از یک کشوری کاملا عقب افتاده از نظر فنی و توسعه تبدیل میشه به یک قدرت جهانی با توان نقش‌آفرینی در جنگ‌های جهانی. این ویدیو خیلی خلاصه و مختصر داستان اون 50 سال ژاپن رو میگه. داستان اصلاحات میجی اسم امپراتوری بود که این اصلاحات و تغییرات در دوران ایشون اتفاق افتاد. منتها اینطوری نبود که ایشون حالا یه روز صبح بلند شه بگه وقت اصلاحاته. این در واقع از بیرون این تغییرات به ژاپن اعمال شد و باعث و بانیش هم آمریکایی‌ها بودن. یک آقای آمریکایی به نام متیو پری. این متیو پری. کی هستیم؟ نیمه قرن 19 1853 متیو پری یک فرماندهی در نیروی دریایی آمریکا که قبل از اینکه بیاد ژاپن رفته آفریقا برای مثلا مبارزه با بردهداری، جلوگیری از بردهداری اونجا جنگیده. در جنگ مکزیک شرکت کرده. روسیه بهش پیشنهاد کرده که بیا عضو نیروی دریایی ما بشه و قبول نکرده. در آمریکا هم بهش میگن پدر نیروی دریایی بخار، Father of the Steam Navy، و این همین لقبش هم بی ارتباط به این قصه شروع ماجرای ما نیست. آمریکا برای سوخت کشتیاش زغال سنگ لازم داشت و یکی از چیزایی هم که ایشون رو کشید اونجا همین قصه بود. حالا میگم ربطش چیه. نیمه قرن 19 سال 1853 ناوگان آمریکایی به فرماندهی متیو پری خودش رو رسوند به سواحل ژاپن و در ظاهر خواسته خیلی مشخصی هم داشت. میگفتش که راهو باز کنین آمریکا بتونه با ژاپن تجارت کنه. در واقع اینطوری نمیگفت، یه خورده تهدیدآمیزتر بود، یه خورده بیشتر تهدیدآمیز بود. اومده بود میگفت یا بیایم معامله کنیم یا بجنگیم. این اون لحظه تاریخیه که منجر شد به ظهور ژاپن مدرن بعدن. واقعا کاری هم که داره ایشون میکنه کاری که بهش میگن گان بوت دیپلماسی، یعنی قرن 19 قدرت‌های امپریالیستی میکردن این کارو. توان نظامیشون که خیلی بیشتر از بقیه بود، با کشتی میرفتن دم مرز کشوری، توپا رو نشونه میگرفتن و بازو نشون میدادن و با ارعاب خواسته خودشون رو به کرسی میشوندن. نمونه هم خیلی زیاد داره. برای ما یه نمونه آشناس نمونه چین دیگه. 10 سال قبل از اینکه متیو پری بره سواحل ژاپن، جنگ تریاک در چین اتفاق افتاده بود و اینطوری درهای چین باز شده بود برای تجارت با غربی‌ها و حضور غربی‌ها در منطقه و اینا، و این باعث شده بود کشتی‌های آمریکایی هم برن و بیان و رفت آمد باعث میشد که لازم داشته باشن سوختگیری کنن. یه خبرایی هم اومده بود که ژاپن معدن زغال سنگ داره، از بنادر ژاپن میتونن اینا برن سوختگیری بکنن. موضوع دیگه هم بود البته که توجه آمریکایی‌ها رو جلب ژاپن می‌کرد. آمریکایی‌ها از چند وقت قبلش داشتن صید نهنگ می‌کردن در اقیانوس آرام، چون روغن نهنگ هم قبل از اینکه استفاده از نفت باب بشه، روغن نهنگ هم خیلی کالای مهمی بود. برای همین آمریکایی‌ها هم مثل خیلی‌های دیگه دنبال نهنگ بودن. اصلا یکی از چیزایی که هی آدما میرفتن به سمت جنوب کشورها میرفتن همین بود و این باعث میشد که کشتی‌های آمریکایی که دارن دنبال شکار نهنگ میرن خیلی پیش بیاد که سرگردان بشن به خاطر شرایط جوی در اقیانوس آرام و از اطراف ژاپن سر در بیارن یا مثلا بخورن به تور کشتی‌های ژاپنی که وسط آبن. ژاپنی‌ها رفتارشون با اینا خوب نبود، کمکشون نمی‌کردن، حتی گاهی اسیرشون می‌کردن می‌بردن ژاپن، اونجا اذیتشون می‌کردن، گاهی می‌کشتنشون. آمریکایی‌ها می‌خواستن شرایطو امن کنن که این شکارچیان نهنگشون هم بتونن کار کنن. به جز اینا آمریکایی‌ها می‌دونستن که درسته که 2 قرنه که شوگان بسته درهای ژاپن و ژاپنی‌ها میگن که هیچ کس نمیتونه بره، هیچ کس نمیتونه بیاد، تجارت نمی‌کنیم، ولی کاملا هم در بسته نیست. ژاپنی‌ها دارن با هلندی‌ها تجارت میکنن. در واقع بعضیا اینطوری میگن که در رو به روی کاتولیک‌های اسپانیایی و پرتغالی بسته بودن که همش میخواستن بیان گسترش مسیحیت بدن. با مسیحیای پروتستان من جمله هلندیا در یه حد کمی رابطه رو حفظ کرده بودن. اصلا
با بدمینتون و بیلیارد و گوجه فرنگی و شکلات و اینا با از طریق همین رابطه با هلندیا، رابطه محدود با هلندیا آشنا شده بودن. بعد وقتی که می‌خواستن مسیحای کاتولیکو بکشن، هلندیا کمک اون شوگان هم کرده بودن و خلاصه در یک بدبستونی راه تجارت رو هلندیای خود با ژاپنیا باز نگه داشته بودن. بر همین آمریکایی‌ها هم شاید فکر کنم ما هم که پروتستانیم و بتونیم بریم اونجا و مسیحیت رو هم اگه بخوایم رواج بدیم، مسیحیت پروتستان رو رواج بدیم و خلاصه با یه ترکیبی از انگیزه‌های مختلف و برنامه‌های متفاوت این آقای متیو پری رفت به ساحل توکیو یا ادوی اون روز. پس چی شد؟ یه دوره انزوای دو قرنی ژاپن، دوره ساکوکو، میخواد اینطوری تموم بشه. دوره‌ای که از 1639 شروع شد و عملاً هر رفت و آمدی به غرب ممنوع بود بجز برای 45 تا خانواده که همه تجارت با دنیای خارج رو سپرده بودن به اینا و اینا هم کارشون محدودیت داشت باز. و انقدر این ممنوعیت‌ها جدی بود اگر صیادای ژاپنی کمکی میکردن مثلا به یه قایق اروپایی، ملوانه رو میگرفتن یه مدت در حبس خانگی نگه می‌داشتن و میگفتن تو ممکنه اطلاعاتی از غرب گرفته باشی، بخوای یه چیزایی رو بیاری بین مردم پخش کنی. یک همچین سطح نظارتی داشتن، به اعمال میکردن که ارتباط کامل با دنیای بیرون کامل قطع نباشه، خیلی خیلی قطع باشه، اون اندکیش که بازه کاملا در کنترل خودشون باشه. حالا بعد از 250 سال اینطوری بودن که کشتی‌های پری رسید به ژاپن. هیبت کشتی‌های بخار یه طوری بود که اصلا اومده بود ژاپنی‌ها رو بترسونه. بعد از خود کشتی ترسناکتر اون توپایی بود که روی کشتی اینا گذاشته بودن و نشونه رفته بودن به سمت شهر. ژاپنی‌ها دیدن گفتن که کشتی تو ببر مثلا ناگازاکی، اونجا یه سری کشتی خارجی اجازه دارن بیان اونجا، مثلا هر کار می‌خوای بکنی. گفت نه، من همینجام در خلیج ادو، خلیج توکیو امروز همینجا میخوام باشم. 73 تا توپ رو هم به سمت خاک ژاپن نشونه رفت. چند تا شلیک خالی هم گفتش که به مناسبت مثلا روز استقلال آمریکا دارم میزنم و اینا، ولی خب معلوم بود هدفش چیه دیگه. هدفش اینه که تا اینجا اومده اینا رو بترسونه. ژاپنیا اولین کاری که کردن گفتن که خب ما دیگه شاخ‌ترین چیزی که داریم چیه؟ این کشتیگیرای سومو هست. این کشتیگیرای درشت هیکل ژاپنی هستن. گفتن ما دیگه خوفتر از اینا که نداریم که همینا رو بفرستیم اینا رو بترسونن. اینا رو فرستادن و طبیعتاً آمریکایی‌ها خیلی نترسیدن و گفتن که ما الان با شما کاری نداریم. ما یه نامه داریم از طرف رئیس جمهور آمریکا به شما. اینو میدیم به شما، میریم. شما اینو باید بخونی، جواب بدی، بعدا ما میایم جواب ازت میگیریم. ژاپنی‌ها گفتن نه ما نامه نمیتونیم بگیریم. چه نامه‌ای؟ چه صحبتی؟ ولی توشون یه خورده بالا پایین کردن، گفتن آقا توپو نگاه کن، هیبت کشتی رو نگاه کن و اینا، و نامه که اشکال نداره و نامه رو بگیریم که تمامیت ارزیمون زیر سوال نمیره و این حرفا، و خلاصه نامه رو بگیریم بخونیم ببینیم چیه، بعدن یه جوابی بهش بدیم. 14 ژوئن 1853 خیلی تاریخ مهمیه. بالاخره اجازه دادن که آقای متیو پری پیاده شه و نامه رو بده بهشون. نامه رو داد و گفت اینو بخونین، فکراتون رو بکنین، من میرم یه سال دیگه میام جوابتون رو میگیرم. یه سری هدیه هم در کنار نامه برده بود. یه ماکت لوکوموتیو بخار برده بود و تلسکوپ و تلگراف و شراب و یه اینایی که ببینید ما مثلا اینطوری تحت تاثیر قرارشون بدن دیگه. خلاصش برگشتن یه سرم ایشون تایوان زد. اون موقع اسمش فورماسا بود. دید اینجا چه جزیره خوبیه، معدن زغال سنگ هم داره. یه نامه هم داد به آمریکا که این جزیره خیلی خوبی هم از اینجا رو اگه بگیریم هم برای سوختگیریمون خوبه، همین که اصلا یه قدرتی، یه پایه قدرتی میشه برامون اینجا. ولی کسی به این نامش انگار جوابی نداد. بگذاریم. آقای پری رفت و این شوگانا نامه رو باز کردن و دیدن که آره میگه مسیر تجارت رو باز کنین به روی ما آمریکایی ها، و فکر کردن که خب این با اون کشتی کاری براش نداره که بیاد به توپ ببنده و ما همه چی از ما بگیره. ولی ما هم از اون ور یه قانونی نوشتیم 1639 نوشتیم که ما نمیتونیم تجارت کنیم با آمریکایی‌ها. حالا دیگه این شامل اون قانون میشد آمریکا، شامل اون قانون نمیشد. چی؟ اینا ظاهر کار دیگه. اینا ظاهر کار و کاغذبازی و اداری و اینکه شکلشو چطوری درست کنیمه. واقعیتش اینه که یه کسی با زور خیلی زیاد اومده از تو یه چیزی میخواد، میگه آقا درو باز کن، و اینا باید نگاه میکنن که واقعا زورشو دارن که درو بسته نگه دارن بیشتر از این یا نه.
اینا کیان؟ این شوگانی که داره این تصمیمو میگیره کیه؟ این بالاترین مقام، بالاترین رده ساموراییاست. توی ویدیوی دیگه دربارش توضیح دادیم. یه اشاره مختصر اینجا فقط بکنیم که از قرن 12 قدرت تو ژاپن دست ایناست. این شوگانان که دارن تصمیم میگیرن، سیاست گذاری میکنن، درهای ژاپن رو هم اینا بستن. میگن مسیحیت داره میاد ارزش‌های سامورایی و فرهنگ ژاپنی و اینا رو میبلعه، مردم گرایش پیدا کردن به سمت کاتولیک و ما باید ماجرا رو جمع کنیم، درها رو ببندیم، مسیحی‌ها رو بیرون کنیم. و همزمان با قدرت اینا که زیاد شد، جایگاه امپراتور هم کم کم فرمایشی شد، یه خورده نمایشی شد. عملا قدرت دست شوگان بود. اربابای محلی به شوگان خدمت میکردن. مقام امپراتور بود، موروثی هم منتقل میشد، ولی اگر شوگان اراده میکرد با نیروی نظامی که همه جای امپراتوری داشت میتونست امپراتور ژاپن رو خلق کنه. این دوره شوگان سالاریه. و دوره‌ای که ما داریم دربارش صحبت می‌کنیم شوگانیت توکوگاواه. دوره‌ای که شوگان‌ها از خاندان توکوگاوا بودن، تقریبا همه چی دست اینها بود. برای جواب دادن این نامه ولی شوگان گفتش که دیگه باید همه با هم فکری کنیم. از امپراتور هم کمک گرفت. در واقع نشستن درباره موضوع خیلی مهمی همه با هم صحبت کنن و کسی نمیخواد ریسک گرفتن این تصمیم رو تنهایی برداره. 6 ماه اینا در حال شور و مشورت و اینا هستن که آقای پری برگشت این دفعه با 10 تا کشتی و 1600 نفر. زودتر از زمانی که گفته بود، فوریه برگشت. هم کشتیاش بیشترن، هم زودتر اومده، یه فشار اضافه داره میاره روی شوگان و اینا رو مجبور میکنه که زودتر جواب بدن. گفته بودن اگر ژاپن حالت جنگی بگیره ما حمله میکنیم و واقعا هم اینا میدیدن که اگه آمریکا اینه، از ژاپن چیزی نمیمونه بعد از حمله‌ای که اینا میخوان بکنن. این شد که خلاصه قبول کردن و نشستن پای مذاکره و آخرشو بگیم آمریکایی‌ها 4 تا بندر ژاپن رو تونستن آزاد کنن که کشتی‌های آمریکایی بتونن اونجا بیان و برن و تجارت کنن. این اون اتفاق خیلی خیلی مهم است. آقای پری رو حالا سرنوشتش رو آخر ویدیو میگیم. الان بریم ببینیم که چون اونم سرنوشت خیلی جالبی پیدا کرد. الان بریم ببینیم که این قصه رو ژاپن چطوری دریافت کرد و چطوری ژاپن بعد از این ماجرا عوض شد. چون ما گفتیم می‌خوایم داستان میجی رو بگیم. اینا همه قصهش اینه که این آقا اومد یه همچین درخواستی کرد و ژاپنی‌ها این درخواست رو حالا پذیرفتن. دوران میجی از خیلی نظرها با دوران قبل از میجی فرق میکرد. میجی امپراتور جوانی بود که کمی بعد از گرفته شدن این تصمیم و پذیرفته شدن و باز کردن ژاپن به امپراتوری رسید. قبل از ایشون ژاپن یک کشور یک پارچه نبود که مثلا مردمش یک حس ملیت مشترک ژاپنی داشته باشن. 1000 سال بود عملاً معنی خاصی نداشت ملیت ژاپنی. ارتشا، قدرت‌ها، قوانین اینا همه محلی بود. اینم بعداً یکی از چیزایی شد که در دوران میجی عوض شد. در دوران میجی در واقع اتفاقی که افتاد بذار اینطوری بگیم، در باز شد، آمریکایی‌ها اومدن. این یکی از اتفاقا بود. چون وقتی که آمریکایی‌ها اومدن، اروپایی‌ها هم پشتشون اومدن. بریتانیا اومد، آلمان اومد، روسیه اومد، همه گفتن ما هم یه قراردادی ببندیم و دیگه الان قرارداد فقط تجاری هم نبود. ما نمونهشو تو تاریخ خودمون هم داشتیم دیگه. از اینایی بود که اگر شهروند کشور ما اینجا مرتکب جرمی بشه، ژاپنی‌ها اجازه ندارن محاکمه کنن، قوانین مجازات ژاپن شامل حالشون نمیشه و حالا امتیازهای دیگه. ژاپنی‌ها هم تو این مذاکرات دستشون که خالی بود، فقط میگفتن اتلاف وقت. تا میتونستن مذاکراتو کش میدادن. بعد اروپایی‌ها تسلط هم نداشتن به زبان ژاپنی، حتی به جغرافیای ژاپن نمیشناختن ژاپنو. اینا می اومدن اسم جاها رو جابجا می نوشتن توی قرارداد که مثلا هی اصلاحیه بخوره، هی رفت و برگشت بشه، زمان طولانی بشه. امیدشون هم این بود که هی کش بدیم، از کار اینا سر در بیاریم، تکنولوژیشون رو یاد بگیریم، دانشو مثلا سر در بیاریم، این ضعف نظامی و تکنولوژی رو جبران کنیم. بعد که رسیدیم خیالمون راحت شد بزنیم زیر میز دیگه اصلا مذاکره نکنیم. ولی واقعیتش اینه که فاصله‌ای که بین غرب و ژاپن افتاده بود تو این 200 سال انزوا انقدر زیاد بود که با 1 سال 2 سال مذاکره کش دادن نمیشد پرش کرد. برای همین بعد از این مدتی ژاپن متوجه شد که ما یک سوال اساسی داریم. ما باید الان با این غربی مهاجم وارد جنگ بشیم، سعی کنیم بیرونش کنیم و به احتمال خیلی زیاد شکست بخوریم، یا اینکه با اینا صلح کنیم، با اینا بسازیم، بریم خودمون رو قدرتمند کنیم و بعد بیایم با اینا درگیر بشیم.
اینا واقعا سوالایی بود که بود و نیروهایی بودن که هر کدوم این فکرها رو نمایندگی میکردن. اونجا کودتا شد، یه مدت اختلافات داخلی بالا گرفت، یه سری سامورایی‌ها گفتن که نه ما این روش رو قبول نداریم و فلان و این حرفا، ولی نهایتا اون طرز فکری که مسلط شد و تونست خودشو بقبولونه به بقیه این بود که ما باید بریم خودمون رو بسازیم. این درگیری‌های داخلی البته تلفات هم زیاد داشت. یکی از تلفاتش این بود که شوگان از قدرت برداشته شد. اون نفری که اون بالا نشسته بود، گفتیم امپراتورم در واقع دستش بود، این رفت کنار، یه گروهی از مشاوران قدرت رو گرفتن دستشون و این شد مقدمه به قدرت رسیدن امپراتور موتسوهیتو در سن 16 سالگی بعد از مرگ پدرش امپراتور قبلی. موتسوهیتو شد 122مین امپراتور ژاپن. ایشون رسید به قدرت و مشاورانی که دورش بودن اینا با شوگان مشکل داشتن. اینا گفتن که ببین چه قراردادی هم شوگان بست، این ننگ و این حقارت و ما با حمایت امپراتور و به حمایت امپراتور باید بیایم تو این ننگ و حقارت رو پاک کنیم. باز دوباره اینا دعواهای به نظر من چیز دیگه، اینا دعوای روی کار، اینا دعوای اصل قضیه نیست. اصل قضیه اینه که اون سیستم شوگانت معلوم شد جواب نمیده، از پس مشکلات بر نمیاد و استعفا داد. شوگان 15مشون رسما استعفا داد و اختیارات رو واگذار کرد به امپراتور. امپراتور هم همه اختیارات رو ازش گرفت رسما و اینطوری قدرت امپراتور باز پس گرفته شد. بعدش هم بیانیه رسمی داد که بله ما دیگه همه اختیارات امور رو به دست خودمون گرفتیم، از این به بعد همه مقامات رو خودمون تعیین میکنیم، تصمیما رو همه رو خودمون میگیریم. کی 1868 و اینطوری قدرت امپراتوری تثبیت شد دست آقای موتسوهیتو و اسم دوره حکمرانیش رو هم گذاشت میجی. مدتی بعد همین گروه مشاوران یک سوگندنامه‌ای رو هم دادن دست امپراتور که بخونه. بعدن اون متن شد یه جورای قانون اساسی ژاپن. نقطه آغاز فرایند مدرن شدن ژاپن از همین متن چارتر اوثه. خیلی متن مهمیه در تاریخ ژاپن. از جمله توش میگه که دانش هر جای دنیا که هست ما باید بریم به دستش بیاریم که پایه‌های امپراتوری رو باهاش مستحکم کنیم. نکته مهمیه، این واقعا روح کاری که اینا در 150 سال آیندهش کردن یه مقدارش از همین جاها می اومد. متنش رو هم بر مبنای قوانین دولت‌های مدرن غربی مخصوصا قانون اساسی پروس نوشته بودن. امپراتوری پروس از حق آزادی بیان توش دفاع کرده بود، از حق برابری شهروندا توش صحبت میکرد. اون سلسله مراتبی رو که قبلا داشتن، یه نظام سلسله مراتبی داشتن، اونو جمع کردن. گفتن ما یه هدفی داریم، بهتر کردن وضع ژاپن، توانمند کردن ژاپن و باید همه تو این مسیر برن و ژاپن رو مدرن کنن و از کشورهای غربی الگو برداری کنیم. خیلی چیزا عوض شد، خیلی چیزا. قبل از میجی امپراتوریایی بودن که میگفتن در طول دوران حکومتشون از قصر نمی اومدن بیرون، اجازه رفت آمد اصلا دست شوگان بود. خیلی وقتا شوگان اجازه نمیداد بیاد بیرون، اگرم بیرون میومد مثلا یه چرخی همونجا تو پایتخت میزد برمیگشت. این امپراتور جدید میجی ولی راه افتاد، گوشه و کنار کشور رو دید. بعد خب روحیه ملی هم به آدما میداد که ببین ما یک کشوریم، یک امپراتور فلان. بعد گروه مشاوران راه افتادن به بررسی کردن پیشرفت غربی ها، تحلیل کردن. یکی برنامه خیلی معروفی داشتن، ایواکورا یه برنامه‌ای بود، مأموریتی بود، یه هیئتی از ژاپنیا میرفتن کشورهای اروپایی، کشورهای آمریکایی ببینن اینا چیکار میکنن. میگفتن ما هدفمون اینه که ژاپن مدرن بشه، راهش اینه که ببینیم اینایی که مدرن شدن چیکار کردن، بیایم الگوی خودمون رو از روی اون بسازیم. مثلا نظام آموزشی اینا چطوریه، ما هم همین رو بیایم اینجا پیاده کنیم. پول از کجا میارن اینا؟ دولت‌های غربی چطوری می‌جنگن؟ ابزاراشون چیه؟ تاکتیک‌های نظامیشون چیه؟ با یک دنیایی از پرسش‌های اینطوری میرفتن، مشاهده، نظاره، گزارش و در میآوردن که به هر کدوم از این مسئله‌ها غرب داره چطوری جواب میده، ژاپن چیکار میتونه بکنه که قوی بشه و بعدن که قوی شد چطوری باید بشینه پای میز مذاکره با اینا مذاکره کنه، همه اون قراردادایی رو که زمان ضعف بسته باطل کنه و قراردادهای جدید ببنده. و یه کار مهمم که دارن اینه که این چیزایی رو که میرن از غربیا نگاه میکنن، یاد میگیرن، بردارن میارن، اینو یه طوری بخورونن به این سیستم فرهنگی خودشون. اینم براشون مهمه. همون متن قانون اساسی که گفتیم رو دست آلمان‌ها نوشته بودن، نگفتن به مردم که ما اینو از مثلا آلمان برداشتیم آوردیم، که
امپراتور میجی اومد گفت این هدیه امپراتور به مردم ژاپن. واقعا هم توش چیزایی داشت که مثل هدیه بود، چون داشت میگفتش که هر آدم ژاپنی میتونه هر مثلا شغل نظامی داشته باشه، هر منصب دولتی رو بگیره، میتونه بره در ارتش خدمت کنه، میتونه به نیروی دریایی خدمت کنه. اینا داشت عملا اون سلسله مراتب چهارگانه‌ای رو که قرنها داشتن تغییر میداد. قبلا فقط سامورایی‌ها میتونستن نیروی نظامی باشن، الان میگفت نه، به جاش یک دوره سربازی گذاشتن، یه اجباری 4 ساله برای همه مردا، بعدم 3 سال مثلا نیروی ذخیره داشتن. اینطوری ارتش یک پارچه درست میکردن، ارتش مدرن درست میکردن. با این قانون دولت تونست مالیات بگیره. در دوره شوگانی مالیاتی در کار نبود، برنج میگرفتن از کشاورزا، برنجو میدادن به شوگان. الان ولی گفتن برنج چیه، با پول باید بدی، پولو میریزن به خزانه دولت. بعد این قانون اساسی نمونه بود که میگفتن این هدیه امپراتوره. هر چیز دیگه ای هم که میگرفتن یه طوری میآوردنش تو فرهنگ ژاپنی، یک مدلی از تدوین مجدد نوآوری‌های غرب داشتن. بعد تقریبا همه چیز رو هم ترکیب میکردن، یه طوری یه چیز ژاپنی بهش میدادن. مثلا نظام آموزشی رو کاملا شکل و شمایل غربی و اینا طراحی کردن، ولی هدفش ژاپنی بود. هدفش خلاف جهتگیری غربی نظام آموزشی بود. میگفتن ما اینجا باید ژاپنی رو بکنیم شهروندی صادق، میهندوست، خدمتگزار امپراتور، ذره غباری بی ارزش برای فدا شدن در راه وطن. همچین ایده‌ای بود پشت نظام آموزشی ژاپن. نظامه رو همه پیچ و مهرهاشو از غرب میگرفتن، ولی ایده پشتش مال خودشون بود. این کسانی که این مأموریت رو داشتن که برن و این چیزا رو مشاهده کنن بیارن، بعداً در فرایند مدرن شدن ژاپن آدمای خیلی مهمی شدن. بعضیشون وزیر شدن، کمک کردن به اینکه ایده ها پیاده بشه. یکیشون بعداً اولین دانشگاه ژاپن رو تأسیس کرد. یکیشون با تیم برنگشت موند آمریکا، بعداً با روزولت آشنا شد، نقش خیلی موثری داشت به عنوان مشاور کنار روزولت وقتی می‌خواستن معاهده صلح ببندن بعد از جنگ روسیه و ژاپن. یه ژاپنی بود که اونجا مونده بود. و البته اینطوری هم نبود که همه اینایی که تو این هیئت مشاورانن یه خواسته مشترک داشته باشن، همه بگن ما انقدر غربی شدن رو می‌خوایم. نه، یا آدمایی بودن اینجا میگفتن ما باید رسم الخط رو کلا تغییر بدیم، یا هنر و موسیقی و نقاشی رو کلا باید از عناصر و نشانه‌های ژاپنی پاک کنیم، کلا باید غربی بشه. یا موسیقی ملی رو یه وقتی یه دوره کامل رفتن سمت موسیقی غربی، ولی بعد توی رفت و برگشت یه نقطه تعادلی پیدا کردن که شاید اصلا موضوع یه ویدیوی دیگه‌ای باشه ولی بسیار بسیار جالبه. نقطه تعادله یه چیزیه که توی چیزای مختلف باید دنبالش میکردن. توی نیروی نظامی هم قبل از میجی گفتیم ارتش ملی که نداشت. اینا وقتی می‌خواستن ارتش ملی درست کنن گفتن خب برای ناوگان جنگی، ناوگان دریایی بریم از بریتانیا الگو برداری کنیم، برای نیروی زمینی هم بریم سراغ آلمان. و واقعا هم همین کارو کردن. نیروی دریاییشون رو همگام با بریتانیا توسعه دادن، نیروی زمینیشون رو مثل آلمان. و بعد اون چیزی که ژاپنی مونده بود اون ایدئولوژی پشت این ارتش بود. بر همینم واقعا شکل مبارزهشون، شکل مقاومتشون، اصلا نحوه حضور ارتش ژاپن در جنگ‌ها به کل با ارتش‌های دیگه فرق می‌کرد، با اینکه اساسش و آجراش سیستمش رو با نگاه کردن و الهام گرفتن از همین ارتش‌های دیگه چیده بودن. و بعد همین روحیه‌شون که فرق می‌کرد در کنار تاکتیکا و تکنولوژیایی که بعداً خودشون بهش رسوند کارو به جایی که در 1895 ژاپن اصلا دیگه وارد دوره کشورگشایی و استعمار و اینها شد. جنگ را انداخت با کره، با روسیه درگیر شد و نهایتاً با چین درگیر شد. و موفقیتش توی این جنگ‌ها، مخصوصاً موفقیتش در جنگ با روسیه و بعداً در جنگ با چین، باعث شد که ارتش ژاپن کم کم احساس کنه که یه قدرت جهانیه، هم خودش احساس کنه هم بقیه بپذیرن. مخصوصاً وقتی میگم روسیه رو اونطوری شکست دادن. ما ویدیوی جنگ روسیه و ژاپن رو هم داریم. آخر این دوره ژاپن واقعاً دیگه کشور پرقدرتی شده بود. به چین حمله کرد، بخش زیادی از خاک چین رو تونست بگیره. داستانش رو تو جنگ جهانی اول هم یه مقدار تعریف کردیم و میدونیم. تو جنگ جهانی دوم هم اون تصویری که ما از ژاپنی‌ها و شکل رزمشون و روحیه سربازشون و اینا داریم، باز یادمون باشه تحت تأثیر اون تشکیلاتیه که مدلش غربیه ولی فکر پشتش از فرهنگ ژاپنی میاد. پس یه سری تغییرات بزرگ دوره میجی تغییرات نظامی بود،
یه سریش هم تغییرات صنعتی بود. خیلی سریع صنعتی شد ژاپن، از کشتی سازی، ذوب‌آهن، صنایع سنگین دیگه، شبکه حمل و نقل ریلی، ارتباطات. یه سری جدول ساده داره ویکی‌پدیا از مثلا طول خط آهن ژاپن در طول سالها چه تغییری کرده، ناوگان تجاری ژاپن، تولید زغال سنگ در ژاپن. یهو ببینید چه نرخ عجیبی رشد کرده یهو همه چی در ژاپن. خیلی جالبه اون 50 سال که توش پیشرفت صنعتی، پیشرفت نظامی و این تغییرات درست کردن نهادهای مدرن اتفاق افتاد. بسیار بسیار دوره جالبیه. برای ما چرا باید جالب باشه؟ یه اتفاقی که 150 سال پیش مثلا افتاده در یک کشوری ته دنیا چه اهمیتی باید واسه ما داشته باشه؟ واقعا به نظر من 2 تا اهمیت مهم داره. یکیش اینه که خب دوران میجی تولد ژاپن مدرنه و دوش اینه که یکی از سریع‌ترین نمونه‌های تغییر اساسیه که اصلا در کل دنیا اتفاق افتاده. اینکه یک کشوری انقدر سریع، انقدر زیاد عوض بشه. ژاپن یک کشوری بود آره ته دنیا، ولی ته دنیا بود و منزوی. 50 سال بعدش همچنان ته دنیا بود ولی یه قدرت بزرگ جهانی شده بود. و بعد تازه جنگ جهانی دوم رو که با شکست تمام کرد، دیدیم بعدش که شکست خورده بود شد در نیمه دوم قرن 20 کشور صنعتی قدرتمندی که از ماشین تا لوازم الکترونیک همه چی میساخت و به همه دنیا صادر میکرد. اون ژاپنی که اونجا دیدیم تولدش در دوران میجی بود. تغییراتی که ژاپن کرد توی اون 50 سال خیلی زیاده. بعضی وقتا اصلاحات شاید کلمه درستی براش نباشه، بازسازی هم شاید درست نباشه، نوسازی هم مهم نباشه. بعضی وقتا میگن انقلاب، از بس که رشد سریع بود، هم نظامی بود، هم قدرت متمرکز شد، صنعتی شد. خیلی از آداب و رسوم رو گذاشتن کنار. یه قلمش ژاپنیا قبل از اون این سیستم هفته 7 روز رو نداشتن. هفته‌هاشون بر اساس هفته هم نبود اسمش دیگه، اون واحد زمانیشون بر اساس تقویم چینی کار میکرد. ولی بعد اومدن سیستم غربی رو گرفتن. این سیستم غربی 7 روزه است، چون در کتاب مقدس اومده که خدا زمین رو در 6 روز خلق کرد، روز هفتم استراحت کرد. هفته هم 7 روزه، روز هفتمش روز استراحته. اینو آوردن تو ژاپن و این گیج کننده بود. یه خورده یه مدتی طول کشید که جامعه مقاومتشو بذاره کنار و همه بپذیرن، ولی بالاخره پذیرفتن و درست شد. دامنه اصلاحات میجی، نوسازی، بازسازی میجی خیلی وسیعه، عمقش هم البته زیاده و آثارش هم بعداً به ژاپن محدود نموند دیگه. از تایوان و کره و چین و فیلیپین و خیلی جاهای دیگه هم از این اثر گرفتن. ولی برای معرفی و آشنایی به نظرم همین ویدیو الان کافیه. ما از یه زاویه دیگه هم به این موضوع نگاه کردیم وقتی که تو پادکست بی پلاس خلاصه کتاب آپهیول، خلاصه کتاب آشوب رو گفتیم از جرد دایموند. اگه موضوع براتون جالبه پیشنهاد میکنم اون رو هم ببینید. ولی آقای متیو پری هم بگیم که چی شد. آقای پری آدم مهمی شد در تاریخ. ایشون وقتی که برگشت دولت آمریکا بهش $20,000 پول داد، جایزه داد. به پول الان مثلا میشه نزدیک $600,000. یک کتاب مفصلی نوشت از مشاهداتش در شرق دور. خیلی نقش داشت ایشون در شناخته شدن ژاپن و در ثبت ژاپن و همونطوری که دیدیم در تاریخ تغییر سرنوشت ژاپن و تاریخ ژاپن. ازش الان یه مجسمه ای هست در پارکی به اسم خودش در یوکوسوکا در ژاپن. اون پرچمی رو هم که روی کشتیش داشت اون روز تاریخی که اولین بار رفته بود در ساحل توکیو، اون پرچمه رو بعداً آمریکایی‌ها دوباره با خودشون بردن ژاپن. وقتی که بعد از جنگ جهانی دوم داشتن میرفتن که پیمان تسلیم ژاپن رو امضا کنن، امضاشو بگیرن در واقع، این بار هم پرچم دست یک ژنرال آمریکایی بود به نام داگلاس مک آرتور که یک نسبت خانوادگی انگاردوری هم با متیو پری داشت و داستان ایشون و اثر ایشون روی تاریخ ژاپن قرن 20 رو هم باید یه جای دیگه‌ای درباره‌اش صحبت کنیم. از این ویدیو اگه خوشتون اومد ما چند تا ویدیو دیگه هم توی کانال داریم درباره ژاپن، از داستان سامورایی‌ها تا اینکه ژاپنی‌ها از کجا اومدن تا داستان جنگ‌های روسیه و ژاپن. پیشنهاد میکنم اونها رو هم ببینید.